ما نهایتا بتونم 3 روز شما فرصت با 3 روز؟ ها الان 5 ماه تو به لطف این سندی ما آزاد گفتن امضا کردی با فیش دیگه شنبه کرد هرچی از راه قانون یا هم فرقون اینه که سلام به بینندگان عزیز، به کانال ظلم خوش آمدید. امیدوارم تا پایان این ویدیو همراه ما باشید. خب بینندگان عزیز، همانطور که در جریان سینما دیروز یه مقداری و کلبنه درست کردیم، البته با آلات سیقه. حالا امروز قراره به وسیله آوردم که بقیهش کفش سیمان کنیم. اینگاه آقای مرادی اومه همین رو بلیو آقای همه نیشناسم نمیم که میرسیده برمونیم جریان اصلا از قناعت قرار یا سند آزاد کنی یا سند ما رو آزاد کنی یا دارش پرداخت. الان چند وقت داری گذاره سلام. نه شما اداره لیدین نه رئیس سند آزاد کنی. ما هم وکیلی و بنده خدا هم چه سند اداره دادتونه. حالا باید تجیمان آدم رو مشخص کنیم، یا حالا پیلی چیزی سی اداره بینه ما، یا هم برای سند آزاد کنید طی همین چند روز. یه چیز تا کارو باید کنیم. آقا کیه؟ یا آقا وکیله. وکیل کیه؟ وکیل مستعد سنده که دوستی بیسی اگه نه اداره سند ایدی نه رای سند آزاد که نونم حالا یعنی این فلای ناره یه سر وقت با من فرصت بیسی اداره نه چند وقتی نیترم اصلا. الان چند وقت شما اداره تو آقا بحث کنم یه روز دو روز چند روز. من وکیل و آقای ما وظیفه ما گفته ما با وظیفه ما اجرا کنیم. الان شما باید همین چند روز نهایتا همین چند روز اداره یا زور کنی یا برای سند آزاد کنی. آیا برای حالا رضایت بگیریم به اون کسی که سند نمی‌نسی، یا هم بیاین ادارتون رو پرداخت کنیم. یه چیز دو تا راه. او کسی که سند نایستیش خوشه مسند ایسا نام گروه خوش خب باید باش به شاکر رضایت بگیرین خدا. چه سند ما آزاده. ما الان یه نفر شاکی نیست که میخوام بگم یه نفر خانم حالا شرای زنده ایم نایبی یه کنار شاکر خب بفهمن تو کنی در دایبون زندان پشت سجل خود امضا کردی. نه خدا یعنی دیگه خدا تنها راه توی مین یا اداره بی یا برای سند آزاد کنی. یا مشکل خودتون الا 10 تا 20 تا اصلا 100 تا شاکیه مشکل خودتون. یا مثلا کاریامون نیست ما بخوام بگذاریم شما بگم نه دو ماه ما بهش فرصتی ما وکیلم و آقای چی شما رئیس سندی رو کنه من انتخاب کرده چه بیا حالا یا اداره نامه یا سند آزاد کنی. یه چیز تا کار سوفتیه تو هم تمامش هم موجوده که پشتون امضا کردین. بفرما تمام سوفتیه تو هم موجوده که پشتون امضا کردیم و به طور قانونی احترام شکایت کنم و برین داخل زندان. چند روز هم بیشتر مونی ترا فرصت چند روز کنم. مهلت داره؟ ما نهایتا بتونم 3 روز شما فرصت با 3 روز؟ ها چند تا شاکیه؟ شاکر ما والا شاکر خیلی مرادی کل همون کسلی که شهر سابقش و شهر سابقش پیلی خاصه همش هست خیلی نه خیلی حالا تا 4 روز مهلت دیدی؟ یه چند مدت به میگم نهایتا تا 3 روز ما وکیلم سند مال خون نیست چلی. من دورو حرف چلی آقای وکیل دستن در نکنم تا 4 روز مهلت به تا این شاکیل بگیرم خب باشو صحبت کنم و رضایتشون فراهم کنم با هم بالاخره کلی جور کنیم از آرمه ما بگیم. حالا یا ها یه چه تا کارو باید انجام بدیم یا رضایتشون رو بسونیم. من چند رو بیشتر احترام بهتون فرصت من مأمورم از این کار انجام 4 روز یا 5 روز مهلت بده. نه دیگه گفتمتون نهایتا 3 روز. من میگم 4 روز یا 5 روز. یه روز بخوای بری و بوم یا هم این سوفتی لینم اجرا و خانه بابرا داخل زن. مسئله نیست. این ما شاکل جوری خب یا رضایت چه فراهم می‌کنیم یا همین که باید اداره نامه بدیم. آقا بشید این فیل خیلی مختصای تمام 3 روز زورش کنه. نه والله اجایترین به دوستی آشنایی چه سجادونی ماش کنه. اصلا نه غیر آقای پراتور یا آقای مرادی هم خب شرای مالی خوبی داره چی بکمش کنه ماما. تا 4 روز خدا بزرگ. آقای مرادی توری هنی بتریوش رضایت بسونی پیلی خواهی پیلی خاله چه رضایت نیه اگر نیتن رضا بگیرن خب میگم حالا یا پیلی بیاریم می فعلا سی اداره نامه سند که فعلا همین و درمون تا حالا پیلی چیزی
حالا پیل بزرگتری و دست تو برسه چی بهترین رضای شاچیتونه بسون شاخی گوی رضای شاچیتونه نمیتونه بسون حالا بهترین راه اینه چیه هزارنامه بی 30 سنه هزارنامه چند این سنه؟ هزارنامه سنه شما 5 ماه عقب افتاده داریم 5 تا 10 میلیون 50 میلیون او شاچیه تو چنده توی خانه دودن خیلیه یه 7-8 تا هر توش ساعتمون و 50 خب الان او 700-800 میلیونی بود ایرو پیلریمو 50 میلیون الان بهترین کار اینه که 50 تومه الان 50 تومش هم نه 40 تومه 30 تومه دور کنی فعلا سی ای اداره سنه بگو خب چه الان دیگه پیل بزرگتری و دست برسه بهترین و شاچه تو رو ظاهر بیار راست میشه بینید که 4 مولد بود الان بود باش صحبت کنیم بود کمتر با مو بسونه بدون آخه چند وقت پیش مریض بید والا ما صحبت میکنم ولی خب ما به چی دو طرفم با هر درست باشید کلاس 4 مولد بود خودم باشه الان مثل 4 روز مولد دانمه ما هیچ اختیار خودم ندارم 4 روز و گفت نهایتا 3-4 روز ما بیام با تو صحبت کنم 3-4 روز اگر نبی این صفتیه لینه میذارم درسته خیلی هم دست تو شاچی بی گویه ماده ماسته ما الان 5 ماه شما هزارنامه‌ش نینه بنده خدا حق داره یا هزینه ناره به ما یه کل بشه یه تقریبا یه ماهی توی لزه هیچ کاری همشون نکرده ما اصلا کار نداره شما بگو اصلا همین چند تا سود این شاکیلی شما هم یه خوبی نیست یا همین دارجل همین درخشل به ریشه درانی بره چند روز ما بیشتر نمیتونم فرصت بود یعنی استر 4 روز این پیلیچی ماهی گوی به عنوان هزارنامه آماده بوبی چی بوبی اگر آماده نبوبی هم به شاکیه تو اطلاع دیم هم و این کسی که سند داتونه یکم بیا صاحب زمین تو زمین خود مال خودتونه چه من کل درست هر طور میگم مثلا یاد همین دارتونه میارداری داره میگم 4 روز بیشتر لا شما فرصت دو انجا هم شاچه تو اطلاع دی هم صاحب سند یکم سند چه داره که راحت برنده گفتم ما 4 روز بیشتر لا نمیتونم تو فرصت دو من گفتم 4-5 روز وقت بده اما یه گناه داره یه خمهیش ننار گناه هم داره جناب الان 5 ماه ادارتونه نینه ما گفتم عجب سر 4 روز ده این اداره‌نامه دنچنه هم به شاکیه تو خبری دیم هم سند اردن که راحت برای داخل زنده ایران خیلی چیز به درد بخور داریم فکر نکنیم ما آواز می‌نیست نه ایتی به درد بخور این زمین این ایمان نیست ایمان همین منش فعلا ساکن آبی ساکن نمونه این سند هم الان به تمام متری کنه مشخصی بود که مال شما همه یا نه چه آماری سند نمیداره ایگون یه ساختمون زمین نماری مانه ما همین موقت تو باید میری و سیبون واده همین اداره شده این کل بیار خمال خطونه فقط ایتوال مالی مانه زمین نمالی مانه ما همین اداره ایمون دقیقه چی به در بخری هم پیدای بوسی و کسی که به چند وقت الان اداره نامه نه باید یه چیزی الان برای داخل زندان هم هیچی نفی بنده خدایی که سننده پای مواجی روشانی ما باید چی به در بخری به داشت بریم ما هیچی به در بخور این زمین از کوری شروع بود از همین اصلا مکار نارا از کوری شروع بود کار جایی از کوری شروع بود از همینی که اصلا تصرف چیزینه تا او توی زلیوی عمل خطونه نه اشکال از مالی ما نیستن ما همین وسیله فقط این دادی مانه نه دید دومین نسازی ما خواهم اون روز ادیان ایره داشتین ساخت سازی چردین و ما اطلاع داره که اینا همینا همونو باز نه این 4 تا بشقا بچین با ایده تا هستی به این مشکل الان اصلا و 1 کیلومتری شما اصلا کسی ایره پر نیزنه من ساده پر نکنم معلومه مال خطونه نه 3 نفر هیچ شهری نیست فقط خطونی منی سارا اینا نه تصرف چه زمین هم مشخص مال خطونه مثل شاید ما نیستا بشیم ما میتونیم میمیم آقا هیچی که زمین مردم از سیتی اینی که نیوسی های شاکی مای بویه و مشکلاتی کنه آقا این زمین مال مردمه نه خب ولش کن مال مردمه بیل مترش کنه چاش داری ولش کن مال خب نیست خب ضرر خواهش میزنه مال مردمه ولش کن 30 صاحب سند چی سند داشتونه باید بهش ما رو گزارش الان 26 متر طول چه بس آقا این زمین نمیمانه اصلا این وسیله این کجا نمیمانه ما فقط همه خطوی میمانه یه 13 متر هم عرض داره چند تا قطعه طول داری نیرا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا قطعه طول داری دیگه حق ناری که اصلا تو هیچ حقی ناری که بخوای بیایی الان 5 ماه تو به لطف این سندی ما آزادی یعنی تو حق ناری
5 ماه به لطف حقی داری ایران یه تانچی هم داریم همین تانچی بس میرم یه تانچی داریم تانچی تو خیلی البته ما 5 ماه از این سوفیت نمیگیریم همه چیز رو تصرف میکنیم از طریق قانون من یا بوی داری من پلیسی که تو میتی من مزوز داری چی داری؟ یه تانچی هم داریم اون موقعی که داشتی پشت سوفت امضا کردی باید فشیرش هم بکردی هرچی از راه قانونی بیا نبیاید بگرد من از راه قانونی شمی اما وکیلم اختیار تام دارم اختیار تام موکل مدارم الان یه تانچی داریم ما همینا هم بس مثل 4-5 ماه موکلم اختیار تامی ما نخناری که بیای بدون مزوز بیای من اختیار تام اون موقعی که داشتی پشت سوفتیر امضا کردی باید فشیرش هم بکردی یه تانچی داری 13 تا قطعه چوب داری خویه زمین تنخواهی مال خودمون اداره‌نامه مایی داریم زمین ما اصلا زمین دلو تامن ایراد چی دارم های ما دارم حالا بیفتیم زندان برو یه دونه فرقون داری یه مقدار نه مجموعه همسایه‌این الان خیره داخل زندان بعد از سکن خانم محترم بعد از ساروس شما را داخل زندان اینا همش مالی مای بود مالی ما بایگاهی زمین خونه ما اساسا نه یا هم فرقون اینه که لامال همسایه‌ین الان ما کاری با این چیزا ندارم ان شاء الله اصلا حرف توی دو تای بود اولی گون کلبه مال خودتونه بعد این کلبه مال خودتونه ما قاعده توی همین فرقون مال خودتونه یه دونه فرقون داریم کلی این وسایل الان بعد از ساروز الان نگران شدی بعد از ساروز ما بخوام سند برداریم رو داخل زندان ما همین نمیاردیم بریم اینه که لامال همسایه‌ین بیت مال خمون همین الان دوباره 4-5 تا قصه چوب داریم تو بعد چه قیمتی دارن که بخوام بازارت یکی بود بالاخره ما هر چی بهتره ضرر محاکم ما چند طرفینو بهتره حتی برای داخل زندان چه سودی ما داره ما هر چی بهتره ضرر محاکم ما چند طرفینو بهتره تمام این وسیله زمین که نمیبرم فقط 4 روز فرصت داری فقط 4 روز 4 روز قانونی آقا پلیسی هم نبره زمینم میتکنی اساسا من این کنی پلیسی های تمام سوفتیل اینا سر اموال تو دسترسی پیدا کنی با چه قیمه اصلا ما از قانونی ناری که بیایم چه مردم وارد بوی این کنی ما 4 روزه با قانونی با پلیسش میام الان سوفتیل همش امضا کردی آقا خواهشت دیگه مثل تا بچه دارم بیترای نار تا بچه کشکی دارم مثل خزینونه با این 4 روز هم نهایت لطف موکل میبینی ایشا 5 ماه ادارهش نمیمه 5 ماه الان به خاطر این بچه هردیم نه فقط 4 روز فقط 4 اینو وسیله مردمه وسیله مردم نوشتی زمین مردم نوشتی سیچه نوشتیشون ما کاری باید بخواب را زندان خمیرم خانم ما موکلم پلیس همه کارم ما باید ضرر موکل ما چند طرف کنم دیکھو 4 روز ما بیشتر به تو فرصت میام اگر اومه همه رو داخل زندان هم تمامی اسباب و وسیله تو با زمینتون فروشینیم تمام وسیله‌تون رو میبریم با او تانچی و همشون یادداشت کرده میرو جلی مال خوش نیست حالا مال خوشبو نبوش جا خیلی معلومه آدم درویه مسید اول گفتین کلبه مال خودتونه بی ولی لایگون کلبه مال خودتونه الان زمین هم مشخصی بود که مال خودتونه نه ما اصلا این زمین نه نام حالا هانش مشخصی کنیم ما تمام وسیله بریم ما نیگو کلبه مال خمونه ایریه نفریقا کلبه درست کنه این چپرا مال خوشه یا اصلا ایره کلان هم دلیش تش هم ایره بو هم نجابان وسیله داشت اصلا هیچ هم اینا کلان مال همسایه الان خنیا و اصلا ایره قرار درست کنه خوش داخل شهر هونه داره تو هم مشخصی یه چی همو هوایی یکی سعی که ما همه شمیری نوشتیم من گفتم تو سی بار آخر دارم توی 4 روز بیشتر فرصت نداری تمام تلاشتون کنی یا بره رضایت و شاکیتون رو بسونی اظهارنامه هم باید بین رضایت شاکیره چی گفتین اظهارنامه هم باید بین سندی ما بین تا ما تو کنیم و گرنه 4 روز با مأمور قانونی ها میرو این سوفتیل هم خدا رو تمام این خانم زندان و تمام وسیله هر چیزی داره با خوی بریم از اینا مال خوش نیست مال این خانم هیچ ناره بل بنویس اگر ترس پیلا زور کنید نه ترس هم بالاخره فکر کن هیچ ناره این حرفات سنی چیزنی ما آخرش ما زندان بیشتر ایران زندان خب برند زندان وسیله تمامی ما بود الان برند داخل زندان تکلیف 5000 نامه ما چی بود مصیبتیان موبتیان مشکنی زفت
بتشيل تو خدا با هموسی که پشتی صافتی امضا کردین حالا فکر منظور کنم من این کردم من نونستم من بخوام به کار نشاره اول این کار کردم دهونش به ما ربطی داره مشکل خطور ما گفتم ما 4 روزه هر گردم ما 4 روزه با مأمور قانونی هر گردم مهلت آخرتونه گفته بود نه هیچ راهی نار هیچ راهی نار من دا باید برم فکری به حالش کن نه کلی ما گفتم فقط 4 اصلا هم خورد کردین چون ها فکری به حالی بچل ما نیترم ما الان به چیل موکل ما باید یه کاری کنم که به سود او آقا بود ما نیترم به شما فکر کنم نهایت لطفش هم وجدان شما که تو 4 فرصت بده باز آزه شما ما 4 روزه با مأموری هر گردم یا فکری به حالی پیر کنین یا هزار نمانه زود کنین یا رضای شاکیتونه بسون باشه چشم باشه خدا باشه سلام یه فکری بکن بالاخره باید یه فکری به حالش بکن من ناراحتی نیستی چه فکر آنچه کنیم و زرچه مشکلی نه حالا بودن هر روی مشکلی آسان مشکلی یا زمینم میتی اینجا میتی پمت سکر هر چند گفتم نیدی مانی باهر نچه تو این بالاخره گذره گذره خدا بزرگ اگذاره ولی خب از سخت اگذاره اگه همین بس یه نوع اذیتی بوین برن زندان چی جبشو چی زفتشو کنه زندان که میره میگه بره زندان من تو چی کنی من تو پیلوی من تو یه چی دوش بخیر خدا بزرگ خدا خب بزرگی میدی راحتش میدین یه روز خوش داشته بون بابت زیده نواری نیست حالا همشه چی نماز کنید باز اما درسته رو ما آقای مرادیان رفتیم رو بابرک کنش آقای اپراتوری میتونه لواسن مال آراد آدرینا ها اگرده شلوه آها پرات آه بخون ممانه قشنگه سرونه ها این آراد دیدنه bu suretgel mal adrenalin anca ha narenci mal arad شلواره چی وای چه اینی وای چقدر قشنگه چه نمادای چی میزد آفتابی ها ha دستر نکن آقای پراتور baş ما سب کن خرابش نکن تا ضربش باند اگر ضربش باز شده ما این خرابی بود چرا من نمیدونیشون تو با ورده اینو چنه اوی دمپایی آراد وای taqa dawri adrena سیته ما او کرام آقای پراتور اینو سی آراسته ای دمپایی زیر فلیرسن بی وای taqa daros peşi say adrena وای چقدر قشنگ نکنم برید آدرینا یه گل گلینه ورده بری تحصیل دمپال آزید داداشی کنی بریس ویس تحصیلشو کنم بریس آرام بیا بتا لباسات آقا پراتور رو اینا قد کنه لباسات نکنم بستو ولی نباشه پیس شکل قشنگ آقا پراتور دست در نکنه aşk no سه دوربین کمان تصویرش نمی‌گیره آدم سکو آدم بچه آدم رقصین داداشی آدم تو برقص آدم سه آقای پرات ها تو سب آدم آقای پراتور کن چه قشنگ نمیدی
آها درونه بخوام تا اینا باب بشورم اینا باب بشورم راستا کوتاه نه باش تو گفتی میره لا کوتاه نکه ایشون کوتاه کن من برای کمک آقای مرادی و بیا دیوان هلا اونی خیلی سبک است ما نینیر خوش چی نمیره چه خواهد اون سی ازای چی برای میشم برای برو بشینیم آیده خواهد سی عروسی بره سی عروسی بره آره بره ما خواهد او چی رونی واسه تو کسی قای زحمت چشین ارو مخروش شده قای زحمت شنوی چشین دایی به چی را بلی سر داشته بود هیچ کاری نیست هیچ کار نکنه قانونه تو هیچ کار نکنه سکون آقا فراد ما چاره دارم کی بسیارم باطلا اما بیر ایران زندان ولی میدم ایزا و شجور تو بوده برای زندان چیز رفتشو کنه چون خیلی برای زندان چیز رفتشو کنه اوه نه چه زفتشو نکنه نه خطایی من نیویسه اینه مای بود تا آخر آن روش تایی مویسه امیدم و بچه‌مه بخاطر بچه‌مه چیزی هم سختیه تعاملی کنم بگو بران زندان برای زندان خدا چی اصلا درست نی بود بدون زندان رفتن و مشکلات حلی کنیم با زندان رفتن هیچی درست نی بود وکیل هم وش معلوم خیلی فشارشو بی موکیلش خیلی فشارشو بی مجبورشو بگه هر جوری برای انده وکیل جان نباید طوری بون یعنی خیلی یا زیاد پیل داشت یا خیلی فشارشو بی اصلا زمینه که میتو ترسی یا جونم بسه ما گفتی نه اصلا با این کاردش من شک کردم چه وکیل بود وکیل مدرسه نشون میداد مدرسه نشون ده ها بگه خیلی وکیل سخت گیری بود نه اصلا باعثی کنید آقای مرادی که تا 3-4 روز دی طوری رضایت نیه تا شاکی که بخواست رضایت میخوام 500 بار باش صحبت کرد اصلا گیری چند میلیونه میلیونی میلیارد اونو اصلا چند میلیونه اونی که مثلا بدهیشو بزرگی بهشونه خوب سکنم کور بیارم نه رفتم یه جای سکار یه شغل ثابتی داشته بود نه اکانا درآمد داره نه فامیلی آشنایی دارم که من چون کنه نه ما چی کنم آقای مرادی خنونه فکر کنم همی طوری اگه قانون هیچ کاری نیتره کنه نیتره هیچ کاری کنه نیتره هیچ کاری پیرمرد بسر میبود فکر کنم مثلا قانون بگوی طوری دلشی سوزه ما نکن تا من غذا سی تو درست کنم واسه که ننجا هیچی همه دست منی واقعا همه هفتهش حالا درسته که یه کمی عصبی بینه ولی همه هفتهش حق بین یعنی قانون تایید شوی کنه همه حرف جلش از لحاظ قانونی تاییدی بود یعنی دقیقا همون کارجلی چگونه ای تره انجام بید از طریق قانون معلوم بید کار بلد قشنگ میگیره سیل اینجا چه راه همین مصادره کنم و جاش
زمین که من نیست حالا نه زمین نگاه بلی چوب بلی نه یعنی من حالا صاحب زمین نده به نام باشگاه هرچی هم گوله دیم ایروی ما نگهبانی یا چی اصلا همه چی نستیش که بیام اما وکیلش خوشم به همه چی آگاه شد خب نبینی ما ایره چقدر اذیت دیگه نه هرچه بو و فیچ خوشنگو هرچه بو و فیچ منافع خوشنگو پیلیسی هم با کارش حل کن شونه چند تا فرقونده خواه باید نشنجل بسن آقای اپراتور و آقای مرادی بگو خبر قضا بخوریم نداری چی کنی؟ ها؟ نونی چی کنی؟ دیگه بیا نون بخور خب بیا خیلی نون بخورن اون سیمانش کن خدا راستش سکو گنگل میسیانی خیلی آقای مرادی بیا غذا بخور هیچ توزیمش چقدر ماما چندمشون رو نزنم 3 سند رو بیستش عچه نصفی خواه ما 3 سلایم ریسی تو انا خون 3 سلایم شاقه 3 کامل خراب نکه کامل خراب کنی باش فقط ایتینی نگیری میسان از گریبه بریست آزیت هم بسی آقای مراد بیا غذا بخور گم زیده بخیر ما زی غذا کنم خیلی زی بما باش خب بس خیلی ما خیلی شدیده بیا آقا پرافیتر آقا مرادی بیا اوسو ایره شینا تا بیا حکمه چه دفعه آماده ای بیا قابل بیا تو اول
ایوه آقا زي وجد آقا نار ها ایوه چه شکل نوم ایران نجیب سر زیری ایزانی وجد وقت زي وجد خوش دردی کنه Aynen bravo pedalar. O ziyanlar için nasıl şile oluyor? این ایشه اینجا خوبه بدون سیمان سیمانه میزنیمش ایشه اینجا خوبه این دوشه در نیخواد آشغال برشو بیرونه. بس بس هم یه بیل بیشتر نه دو تا بیل یه بیله بیل خشم آقا بی آقا نار. هر بیل خشم رو بخید او کسرش مثلا اتاق سیاه شده. آدرینا ما بیا. سیمانش یک کم نیست؟ اینه خواستی سر برجل سیمان چه صبح بود میخوام رو میشه بردیم یه فرغونده خیسو بس یه فرغونده ایسو آدرینا اینو مدانه درا؟ یا چیزی بیلی زنه مستره روز سری برگرد بیا برادر آدرینا بیا برادر ها سری بولی حال بریزش آدرینا بیا برادر اونو باید تا دوباره بره میشه تا کنید اون بیل دست کوتاهونو بیار Mari mara amor. Burası. Saklama Burası. Ha. ne? Başka Türkçe Burası.
داداش لباسه ما نویه نه باید چیزی. او یکن سیمان هم درست کنیم نه؟ یکن سیمان درستی کنی برو برو تو برو همون درست کنی دقیقه 5 دقیقه 6 دقیقه 7 دقیقه لباسه بده ایزیلویو. باش تو براتونو کشتیم بازم بری تا بیارش اینجا برسی ایستا سی سویه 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 بپا تا برسی برسی تا برسی نه نکن ابراهیم رادی؟ ها؟ خیبری؟ دست در نکن نیستی قایمه دست در می‌کنی نیستی تا چوی راست کناسی؟ او جوشه دست در نکن آقا فرافو باسی که خدا بایی بچی چیله خمه شماره پیانو دارم خواست من به چیله که بگم زنگ چیز دنام کنه اونو ولی توی چه معلومه فشار آورده واسه باشن صحبتی کنم ولی فکر نکنم اصلا من قول کنم حرف ثابت سنه چند میلیونی که بهم 50 میلیونی 100 میلیونی چندیه رای خود 50 میلیون که کمتر هم به این طوری نی ولی خیلی نمونه با زنگش نمیشه دارم زامنه به اینجا دو به مثلا و اونه هم چه لونه یه از لحاظ قانونی همه حرفش درست بیان شاید و نظر خمو مثلا آن بدی بود ولی قانونی صحبتی که نه من نیگو آن بدی ولی خب بالاخره دفعه اول اومد باید که نرمش داشته بی این داشته بی خواهیم بالاخره خواهد چی منش در آسی خوش سودیه چی خوش بره کار ناره خوشنگ اگه ما مایچیلون پیلی سیم و بنا مایچیلون این کن هذا خبری نبوده شاید اول من نجفتنه اهلا بجرفتنی شاید مثلا خانم بجرن خود پیل به کوری نار به نهایت چرا زنده نه ده ایتونی من از یاد نیدلی یا نیست بیاد تو ده از یاد نیدلی بجرفته که نیستی نه فعلا نقشه نگاه نه اصلا استوریه نه فعلا چه پلیس خبری هم نای با اونو نداشت جرده با مکارنونی تا برای مرادیان رب ران کمکش وسیله چه بران گنا داره خاصه بود من باش کمکی خواهش باش شوره کفشل چه اینی که تا من ویدیو نقد کنم باش فرقونی نبران گنا داره